اوصاف بهشتیان دوباره امشب برای شما علاقمندان به بهشت انتخاب کردیم. دیشب هم درباره اوصاف بهشتیان صحبت کردیم و از خدا امید داریم که ما را در زمره بهشتیان، اونم در درجات بالا، دوباره یکی از دعای برادرمون اللهم انا نسألك الجنة الفردوس و ما قرب الیها من قول او عمل. خدایا اگر قرار شده بهشت به ما بدید، اون فردوسش به ما بدید و هر چیزی که ما را به بهشت نزدیک میکنه. و عن ابی هریره رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه و سلم اول زمرة يدخلون الجنة على صورة القمر ليلة البدر. ابو هریره رضی الله عنه روایت میکنه که اولین گروهی که وارد بهشت میشن صورتشون مثل قرص ماه شب 14، مثل زمانی که دیگه ماه قرص بدر. اولین گروهی که وارد بهشت میشن صورتشون مثل ماهتاب شب بدر، ماهتابش شب 14 که قرص میشه 14 و 500. این اولین گروهی هستن که وارد میشن، یعنی اینقدر صورتشون درخشندگی داره، میدرخشن، نورانیه. ثم الذين يلونهم على اشد كوكب دري في السماء اضاءة. گروه دوم که وارد میشن که بعد از اونها هستن، میگه مثل شدیدترین ستاره‌ای که میدرخشه و قویترین ستاره‌ای که میدرخشه و نورافکنی و پرتو افکنی میکنه. این گروه دوم. حالا دنبالش بشنوید. لا یبولون، اهل بهشت ادرار نمیکنن. این عوارضی که تو دنیا هست تو بهشت نیست. لا یبولون، تبول نمیکنن، بول ندارن، ادرار ندارن. ولا یتغوطون، مدفوع هم ندارن، یعنی تا خوردن برن دستشویی عوارض بیرون بدن. پس چطوری دفع میشه؟ کجا میره؟ آبی که خوردن کجا میره؟ غذایی که خوردن کجا میره؟ اگر نگفتن تو بهشت انواع نوشیدنی، انواع خوردنی، جوی عسل، جوی شراب، جوی نمیدونم فلان، جوی شیر، جوی فلان. پرنده بریانی بالشو باز میکنه میاد درخت، میاد پایین یا تختا میره بالا، فرقی نمیکنه، همش ناز و نعمته. ولا یکفلون، آب بینی هم ندارن، آب دهن هم ندارن، تف ندارن بندازن، بلغم ندارن بندازن، آب بینیشون سرازیر نمیشه که با دستمال بگیرن. امشاطهم الذهب، شانه هاشون از طلاست. و رشحهم المسک، اینجا همون نقطه است که دیروزم اشاره کردیم. چیزی که از بدنشون ترشح میکنه، از پوستشون، همش مسکه، چون اونجا دیگه نیت پلید ندارن. که این عرقها بدبو بشه. حسادت ندارن، خودخواهی ندارن، تفکر منحرف ندارن، بخل ندارن، کینه ندارن، با آدکلون زدن بدبویی این
بیماری های عفونی از بین نمیره. تا اگه حسود باشی هر چی میخوای آدکلون بزن. خاصیت آدکلون دنیا و عطر دنیا اینه که انسان خودخواه و مغرور و متکبر و بخیل و حسود و کینه‌توز و عقده‌ای رو عزیز نمیکنه، خوشبو نمیکنه. معمولا عطر آدمو خوشبو میکنه و عزیز میکنه، ولی نمیکنه. یه متکبر عطر بزنه، لباس همون تو کشیده، بیاد تو جمع، ولش کن، بیرونش کنه. این خودخواه مغروره، از خود راضی است. و نزعنا ما فی صدورهم من غل اخوانا علی سرر متقابلین. خدا میگه هر چی چرت تو دلشونه که اونها رو بدبو میکنه من بیرون کشیدم. رو تختاشون نشستن روبروی همدیگه، از همدیگه سیر نمیشن. هر چی این بدنشون از پوستشون ترشح میشه همش مسکه، عود عنبره. مسک میدونه چیه؟ یه نوع عطره. جاش کجاست؟ تو شکم غزال. مسک خیلی کمیابه. شاعر عرب میگه فإن المسک من بعد دم الغزالی. یک کیسه ای تو شکم آهو هست، غزال، یک کیسه کوچیکی، یه مقدار کمی تو شکم غزال. این هم مسکه، هم خودش کمیابه هم اون چیزی که تو شکمشه. میگه بویی که و چیزی که از بدنشون ترشح میشه بوی مشکه. سبحان الله. فضای بهشت همینجور، نفس که دم و بازدمشون همش مشکه. و مجامرهم الالوه. بخورشون عوده. تو هند خیلی زیاده، تکه چوبه. با مسقال میفروشن ها. ازواجهم الحور العین. همسرانشون حور بهشتی هستن. علی خلق رجل واحد. همشون یک قد و قامت، همشون یکی هم، یک دست و یک دل و یک فکر و یک محبت. همشون خالص و مخلص رب العزت و الجلال هستن، وگرنه تو بهشت خدا راه پیدا نمی کردن. علی صورت ابیهم آدم. ستون ذراعا فی السماء. بر شکل پدرشون آدم علیه السلام 60 گز طول. انسان از این عوارض دنیوی خلاص میشه. حیات جاودان، سعادت و خوشبختی جاودان و موندگار. آیا ما میتونیم این اوصاف رو در دنیا داشته باشیم؟ بعضی از صحابه و بعضی از شخصیت ها در دنیا که راه میرفتن، پیامبر بهشون میگفت این بهشتیه، این بهشتیه، این بهشتیه، این بهشتیه، این بهشتیه. از جمله کسانی که پیامبر اشاره کرد بهش گفت این بهشتیه، حضرت بلال رضی الله عنه، اون سیاه پوست زنگی برده‌ای که خرید و فروش میشد. کی جرأت میکنه بگه که عرق بلال ترش بوده، بلال بدبو بوده؟
پیامبر بهش گفته بهشتی؟ ما هم میتونیم با اعمال بهشتیان، با نیت بهشتیان، با افکار بهشتیان، با رفتار بهشتیان، با تواضع بهشتیان، با محبت بهشتیان، با پاکی بهشتیان، با طهارت بهشتیان بهشتی باشیم. چرکا رو بریزیم بیرون، خودمون رو راحت بکنیم.